این پانچه، همون بچه میمونی که این روزها ترند شده. 26 ژوئیه 2025 توی یکی از باغ وحش‌های ژاپن به دنیا اومد، اما مادرش ولش کرد. توی اون روزهای شکننده کارکنان دلسوز باغ وحش با دست بزرگش کردن. همونهایی که واقعا تنها تناب نجاتش بودن. بعد که آوردنش داخل محوطه، با بقیه میمون‌ها کنار اومدن براش سخت شد. اضطراب داشت، جا نمیافتاد. برای آروم کردنش مراقب‌های عروسک اورانگوتان پولیشی که موهای بلندش شبیه چیزی برای چسبیدن بود و میشد محکم بغلش کرد بهش دادن. برای پانچ این عروسک اسباب بازی نیست، حکم مامان رو داره. موقع خواب خودش رو دورش جمع میکنه. وقتی مضطرب میشه محکم بهش میچسبه و وقتی با آرامش اما مصمم سمت میمونهای دیگه میره با خودش میبرتش. انگار از حضور نر و بی قضاوتش شجاعت قرض میگیره. و حالا این عروسک پولیشی شرکت سوئدی ایکیا که حسابی معروف شده لقب اوران ماما یعنی مامان اورانگوتانی پانچ رو گرفته و حتی شرکت ایکیا در ژاپن هم بعدش چند تا عروسک اضافه برای پانچ اهدا کرد که اگه یکی کثیف شد یا ازش جداش کردن پانچ بی پناه نمونه. زنده موندن فقط غذا خوردن نیست. زنده موندن یعنی گرما، لمس، امنیت و این اطمینان ساده که بی قید و شرط دوستت دارن. فرقی نمیکنه از چگونه‌ای باشیم. ما با مهربونی رشد میکنیم، با نزدیکی آروم میگیریم و با اون حس عمیق تعلق داشتن دوباره